انسانیت شیر خام خورده است، حق دارد که خطا کند، حق دارد که بیفتد، بخیزد، بجهد، بدود و بازم حق دارد که برای پوشاندن خطاهای خویش تلاش کند، زیرا هر کسی که تلاش میکند واقعا در کاری او برکت است. پس بیننده های عزیز، چون همیشگی تلاش گروه ایجادی برنامه فضا هست که این نوبت باز از ایجادی تازه برای شما قصه کند. یک درود گرم شامگاهی نثارتان با شما هستم، سعید انوری بابا جان. طول چند دقیقه در برنامه فضا همراه مهمان در کاشانه های شما و عزیزان دل، ما همچون هر وقت در برنامه مهمان داریم. حضور دارن در کنار من سراج‌الدین جورایف، راهبر موسیقی انسامبل شش مقامی به نام فضلین شهابوفی، کمیته تلویزیون و رادیو نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. در کنار ایشان حضور دارند غالب آزمون تاجیکستان وطن عزیز من در نامیناسیون نوازندگی انعنوی و سزاوار جویکم شکرانه رحیمова و همچنین دانشجویان کنسرواتوریای ملی جمهوری تاجیکستان به نام طلب‌خواجه ستارов، همچنین غالبان آزمون فروغ سپیدانای کتاب است احتمزاده ملکیه و دادر عزیز ارجمندی ما نکمت صدرالدین که شام همه شما رو خیر مقدم میگویم. برنامه فضا است، برنامه زنده سرایی و همین حالا یک گل دخترک نهایت زیبا و ارجمند که مهمان برنامه ما هستند، شکرانه رحیمova که غالب آزمون تاجیکستان وطن عزیز هستند در نامیناسیون نوازنده انعنوی و غالبی جای یکم. این واقعا جای سهل و ساده نیست. خب همین حالا شکرانه بانو که شاگرد استاد سراج‌الدین جورایف هستند، یک نوازش زیبا را هدیه ما می‌سازد تا خاطرمون بسیار هم رنگین بشود. مرحمت خواهر عزیز، خواهش میکنم.
آفرین سلامت باشید. شکرانه بانو. نهایت من از تماشای نمون دست افشوندن هایی که در وقت نوازش می شود باور کنید خیلی راحت برداشتم و گمان کنم کار سهل و ساده هم نیست. چون که گمان کنم هر یک نوازشی که با انگشت ها می شود صدای دیگر می برآورد. این یک نوله دیگر دارد، یک آهنگ دیگر دارد. بسیار سپاس. و سیروزدین جوراєв بیاد شما در نوبت اول بها بدهید به هنر شکرانه عزیز که واقعا یک نوازشی زیبا برای ما کرد. چگونه است؟ چگونه شما دریافتید هنر این کس رو که خواستید شاگرد قبول کنید، خواستید که اشتراکچی آزمون شود و باور داشتید که یک گل دخترک که در کالج طبی میخواند آینده میخواهد که طبیب شود ولی یک اسباب موسیقی در دست دارد؟ سلامت باشید. این پارسال یک سال قبل من دوره در تاجیکستان وطن عزیزی من یعنی دوره جمهوری بود. بعد از آزمون این اشتراک کرده بود. من همچون اعضای حکمان در شهر حصار بار اول در دوره دوم من خودم دیده بودم و یک آهنگی نواختگی بود و با سیوم دوره آزمون گذرانیده بودیم و جا نگرفت. و بعد از آزمون گفت که استاد اگر خوب میشده بود از شما درس گیرم. ما شروع کردیم در دوام یک سال میشود از ماه ینور یعنی فوریه ما شروع کرده بودیم درس رو و این سال اشتراک کرد. یعنی 3 آهنگ ما آماده کردیم برای دوره اول و دوره دوم و دوره سوم. این 3 آهنگی که شما امروز دیدید الان نواختن این 3 آهنگ بود. بسیار خوب. خب آقای سیراج‌الدین شما گفتید که شکرانه بانو اشتراکچی آزمون بود، پارسال نگذشت و ما اعضای حکمان بودیم. هنگام تماشا احساس کردید که این گل دخترک واقعا غالب میشود، واقعا قابلیت دارد، واقعا خیلی به قول بگیم زور میشود در جدای هنر نوازشی؟ البته این پیش از درس رو شروع نمودن ما اول میسنجیم، یعنی قابلیت شاگرد رو میسنجیم. سنجیده دیدیم و خوب قابلیت خوب دارد، استعداد خوب دارد و برای دوره اول یک آهنگ تیار کردیم و اون وظیفه‌ای که میگیرد خوب تیار کرده آمد و واقعا هم در بین قریب 1 سال خیلی این آهنگی که شما دیده اگر اهمیت داده باشید در قسم اول تنها با دست چپ با انگشتان دست چپ نواخته میشه. بسیار تاثیر بخش بود راستی برای من. سلامت باشید. خب بیننده های عزیز من یادآور میشوم که شکرانه بسیار هم نازنین یک گل دخترکی که هنوز در کالج طبی تحصیل میکند و آینده میخواهد طبیب شود ولی ببینید که یک ساز موسیقی بسیار هم زیبا را در دست دارد و با نمون دوست داشتن هنر نوازندگی و با کنجکاوی زیادش و با احترام نسبت استادش امسال غالب آزمون در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من گردید که این موفقیت این گل دخترک زیبا است. آفرین داد خواهر عزیز. ما شما را بار دیگر از این صحنه مبارک تبریک میگوییم. آفرینتان باد. واقعا هر کسی که جهد میکند و صدقا دوست میدارد هر راهی را موفق میشود. از کشفیات امساله آزمون تاجیکستان وطن عزیز من حرف بزنید که چی کشفیات را روی کف آوردین آزمون امسال چون سالهای گذشته؟ راستی گپ سال به سال اشتراکچی آزمون زیاد شده است. یعنی خصوصا در جاده نوازندگی من دیدم بسیار مطربانی خیلی خوب بالای قد برآمد کردند و حافظان خیلی خوب بود در ژانر عنعنوی در نظر دارم. عموما در همه ژانرها خیلی اشتراکچی زیاد شده است سال به سال و نسبتی موسیقی نسبتی عموما صنعت با بهانه این آزمون در مردم بیدار شده ایستاده است. یعنی محبت خوب احساسات بله. و نسبت موسیقی دوست داشتنی نوبتی گمان میکنم شروع شده است. باز یک چیز رو باید گفته گذارم در آزمون هر یک نامیناسیون امروز با نامیناسیون جدا شده است لیکن تنها در خودی عنعنوی آوازخوان عنعنوی مثلا در اونجا ما داریم هم فلک داریم هم شش مقام بله. داریم یعنی هر رشته موسیقی بله. اگر خوب می شده بود که این آرزوی من همین است مقام اون بخش مقام علاهیده یک آزمون کرده شود یک نامیناسیون شود بخش فلک علاهیده باید شود یا نوازنده مثلا با دوتار یا نباشد دیگر سازها با همدیگر ما مقایسه کرده بها دادن خیلی دشوار است
барои ҳамин ман боварӣ дорам солҳои оянда насиб бошад ин чизо мешавад, лекин ҳамина мехостам ки бояд шавад. تشکر. خب آزمون نوتولید است و علاکه ببینید که 3 و 4 سال عمر دارد و خیلی ثمر کلان هم به بار آورد، چون در جدای صنعت نوگانه های زیاد را به بار آورد. علاکه بیشتر هم میتوانیم بگوییم که دوستداران صنعت اصیل، دوستداران سازهای موسیقی، دوستداران رشته های صنعت موسیقی اصیل تاجیک خیلی زیاد گردیده است. آزمون فروغ صوفی دانایی باشد واقعا هم دانشمندان را روی کار آورد که امروز برای ملت خدمت کنند با وجود جوان بودن و نورس بودنشان. و همین گونه آزمون علم فروغ معرفت نیز یک واقعا هم ثمر خوبی به بار آورد و امیدوار هستیم که سالها و سالهای من بعد باز البته میتواند کشفیات‌های خوبی را روی کار بیارد. خوش آمدید به تلویزیون سفینه. و عزیزان دل، همین حالا جرمی هال ختم کننده کنسرواتوری ملی تاجیکستان یک نوازش زیبا به ما هدیه می‌سازد و اول سیروزدین جورایف میگه که جرمی هال از کجا هستند، ساکن کدام شهر هستند و در کدام رشته در کنسرواتوری تحصیل میکنند. سلامت باشید. جرمی هال از شتات کالرادوی آمریکا میباشد. خوش آمدید به تاجیکستان. و در تاجیکستان امروز با همراهی عائله‌شان زندگی میکنند و کاری خودشان هم هست و از فرصت استفاده برده از ما درس دوتار، یعنی طول 4 سال است که در صنف دوتار تحصیل میکنند. الان یک نوازش مشکلات کوهستان. بسیار خوب عزیزان، حال ما را خوش میگرداند جرمی هال، مقیم امریکا و ساکن تاجیکستان. خواهش میکنم. مرحمت.
سلامت باشه. یک کف میزنیم. سپاس میگویم برای یک نوازش زیبا با جرم حال. بسیار خوشحال شدیم. سلامت باشه. تشکر. و اکنون هم صحبت میشویم ما با احتمزاده ملکیه بانو، غالب آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است در نامیناسیون ادبیات جهان که سزاوار جای یکم گردیدند. چگونه سزاوار شده جای یکم رو؟ اولا گویم که فروغ کائنات از آفتاب است، فروغ آدمیت از کتاب است. آزمونه که سال سیوم است در تاجیکستان برگزار می‌گردد، این آزمون فروغ صبح دانایی هست که با تشبوس پیشوای ملت برای جلب کردن خوانندگان و دانشجویان و نوابسته از سن و سال برای دریافت چهره‌های نو، برای آشکار کردن دانش و ذکاوت و علم و فهمیش‌های زیاد این آزمون برگزار گردید و من باشد سال دوم است که در این آزمون از روی نامیناسیون خواندن و از یاد کردن آثار ادیبان جهان اشتراک میکنم. سال اول یعنی سال گذشته که من در این آزمون اشتراک کردم، در آن سال رقابت سخت بود و من باشد تا دور شهری آمدم و در دور شهری سزاوار جای افتخاری شدم و در دور جمهوریوی سزاوار جای نگردیدم و من باشد باز شماره کتاب ها، شماره نثر و نظم را زیاد کرده این سال باشد اشتراک کردم و در این سال باشد سزاوار جای یکم از روی ادبیات جهان گردیدم. برابر خواندن، برابر از بر کردن قصه و داستان ادیبان جهان چی را دریافتید؟ دنیای اندیشه‌تان چگونه شد؟ خب نخست چرا من ادبیات جهان رو انتخاب کردم؟ برای آنکه برای من یک چیز شوق‌آور بود که میخواستم از زندگی دیگر ملت ها، از فرهنگشان، از مدنیتشان آگاه شوم. برای من این چیز بسیار عجیب بود. از همین سبب این نامیناسیون رو انتخاب کردم. از خواندن کتاب ها، از مطالعه اثرها، رمان ها و پوست و حکایه ها من از بسیار چیزها آگاه گردیدم. مثلا از چگونه فرهنگ داشتن آنها، از چگونه مدنیت داشتن آنها. خب از بسیار چیزهای بهره‌ور گردیدم که واقعاً در زندگی اصلی برای من روشنگری راهی تاریک گردید. خب تشکر خواهر عزیز. این فال نیک است که شما در این آزمون اشتراک کردید و بعد از دادر عزیزمان صدرالدین میپرسیم که چگونه غالب شدن در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب از در نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان. وقتی که سال گذشته تا به دوره جمهوری آزمون آمدم، متاسفانه سزاوار جای نگردیدم. در کتابخانه ملی به خود مقصد گذاشتم که سال آینده حتما می آیم و سزاوار جای خواهم گرفت و این سال با تیاری جدی آمدم و از روی نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان همزمان آثار ادبیات معاصر و کلاسیک تاجیک سزاوار جای دوم گردیدم. آزمون چگونه گذشت؟ رقابت خیلی سخت بود. ما در آنجا نبرد داشتیم با رقیبان خود، با شعر و غزل، روبروی و دو بیتی. خیلی جدی بود و شفاف هم گذشت آزمون. بین دانشجویان ما رقابت داشتیم که در آنجا 35 نفر بودیم. از آنجا 5 تا بهترین ها را یعنی انتخاب نمودند و من یکی از آنها می باشم که سزاوار جای دوم گردیدم و این غالبیت خود را در چهره استادانم و دستگیری پدر و مادرم می بینم که تا به اینجا آمده رسیدم. بسیار خوب دادر عزیز. چی بخشید آزمون به شما؟ سرآول آزمون به من چه بخشید؟ دوستان بهترین از تمام منطقه تاجیکستان بخشید که آنها از یاد نخواهند رفت. یعنی از رشت بودن، از پامیر بودن و ما دوستی خود را خیلی قوی گرداندیم و بعداً یعنی رشد دانش خود را سیقل دادیم، کتابخانه خود را وسیع گرداندیم در جاده علم. تشکر میگم به شما. خب اکنون گمان میکنم نوبت آن رسیده است که باز یک موسیقی زیبا شنویم، چون برنامه ما برنامه زنده سرایی است. برابر صحبت کردن بیننده های ما زیاد میخواهند که تشنگی بشکنن از شنیدن موسیقی، از شنیدن سرود و مخصوصا هنگامی که سیراج‌الدین جورایف مهمان برنامه ما میشود واقعا نوازش های جالب، واقعا یک از این نوازش ها رو من حلاوت میبرم و گمان میکنم که بیننده های ما هم تشنگی میشکنن. پس بعد این خاطر نوبت آن فرا رسیده است که خواهر عزیز ما نگاره عبداللهیوا که واقعا این کس هم قریب که ختم کننده کنسرواتوری ملی تاجیکستان هستند و یک نوازش زیبا رو هدیه ما میسازند. مرحمت نگاره بانو، ما میشنویم همراه بیننده ها.
آفرین بسیار زیبا، بسیار راحت بخش و بسیار در برابر راحت بخشیدن تاثیر بخش. آفرین میگیم به نگار بانو، خیلی ماهرانه مینوازید خواهر عزیز. تشکر به شما و تشکر و احسان به استادانتون که مخصوصا به اکوی سیراجدین که واقعا مکتب اکوی سیراجدین مکتب خوب است. من آفرین میگم به شما. چی آهنگ بود و نام این آهنگ چی بود که خیلی تاثیر بخش بود؟ در اینجا چند آهنگ بود. نگفتن امانت پیوستگی زیاد بود. پیوستگی زیاد بود. یکم آهنگ این آهنگ خوارزمی بود، لزگی، و بعدا یک سرودی خلقی بود و بعدا اولچین بود در اونجا و ایمپروویزاسیون بود در بینش. برای آزمون آمادگی دیدگی بودن، یعنی سینتز کردیم. این آهنگ هم بود. البته ما بعضی آهنگا همراه کردیم برای آزمون آمادگی دیده بودیم و با همراهی عبدالله دایره دست خیلی خوب از صاحب استعداد این کس، با این کس چند بار ما تمرین کردیم و در متاسفانه در آزمون موفق نشدن. سالهای آینده نصیب کرده باشد بازم اشتراک میکنم. امیدوار هستیم. خیلی خوب بود، بسیار زیبا بود، بسیار تشکر. خوب، شما چی تمنا دارید برای این مردم بسیار هم سربلند تاجیک؟ وطن ای مادری از طاقت تحقیر خسته، وطن ای شهچیناری از شمال جهد بشکسته، زی بعدی 100,000 سال زی قعری 100 قبط خاک سیاه، علمهای تو بر یادم رسد فریاد خواهم کرد. وطن با نام تو، با ننگ تو، با عشق مجروح نبردی تو، بجای عاشقان و شیر مرد و غوره مرگی تو، بنای شهرت و شان تو را بنیاد خواهم کرد. وطن شاهنامه روح تو را در پرتو نور و ضیا با کلک امید و وفا ایجاد خواهم کرد. وطن از سنگ‌های بر سرت بشکسته فرزندهای ناسزاوارت تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. سلامت باشید. آفرین. واقعا ما همیشه باید آیت شکرانه بر لب داشته باشیم، چون که یک وطن زیبایی داریم به نام تاجیکستان که در آغوش گرمش همه ما را واقعا بزرگ کرده است، کلان کرده است و باید که دوستش بداریم و قرض فرزندی امان که خدمت گذاشتن به این وطن است به انجام برسانیم. ملکیه بانو، شما هم چند جمله گفته باشین و اینکه شعر میخونن یا که چه تمنیاتی داره در انجام برنامه ما برای این مردم؟ من نگویم که مرا از قفس آزاد کنید، قفسم برده به بام و دلم شاد کنید. فصل گل می گذرد هم نفسان بحر خدا، بنشینید به بام و مرا یاد کنید. یاد از این مرغ گرفتار کنید ای دوستان، چو تماشای گل و لاله و شمشاد کنید. هر کی دارد ز شما مرغ اسیر به قفس، برده بر باغ و به یاد منش آزاد کنید. سلامت باشید. تشکر. امید به چی ببندید سیراجدین جورایوف؟ مردمی تاجیکستان میخواهم سلامتی خانه آبادی با سند باشند. سلامت باشید. و نگفتن امانت امروز با همراهی جواهر ما یکی از رباب نوازی خیلی بهترین دانشجوی کنسرواتوری ملی تاجیکستان شاگردی ابرار محمودی با خودم آوردم. ما یک آهنگ تازه ایجاد کرده بودم با همراهی رباب. ما اینا کمتر آماده کردیم. این آهنگ رو کجای ننواخته اید؟ نه، تنها در سال 2022 از تلویزیون سفینه از برنامه فضا تقدیم بیننده های ما میسازید. بله. آفرینتان با دستتان درد رو نبیند. در جاده هنر ایجاد برای همه شما من برار موفقیت موفقیت تمنا میکنم. با امید که این آخرین صحبت ما سر این سفره نباشد. سلامت باشید. خب بیننده های عزیز، آیسا ما رسیدیم به انجام برنامه امروزینه فضا در سال 2022. برای شما ما خوشبختی، خوشروزی، موفقیت، سالمی و پرقوتی همیشگی رو تمنا میکنیم. پر انرژی باشه در سال 2022 و همیشه خانه اتون آباد باشد، زندگی اتون پر از شادی باشد. با یک نوازش میگویم عزیزان
خیر خواهش میکنم.